مهمترین نکته‌ای که باید در ابتدای امر ما رعایتش بکنیم کوک بودن گوشمون هست برای تمارین آوازی. خیلی خیلی نیاز داریم بهش. و اینکه جالبه که بدونید ما موقعی که به دنیا میایم کاملا کوک به دنیا میایم، ولی به مرور زمان کم کم این کوک در میره و با یه سری تمرین خیلی خیلی ساده میتونیم کوک گوشمون رو برگردونیم و بتونیم تمرین آواز و صداسازیمون رو به راحتی و به خوبی انجام بدیم. خیلی خیلی راحت بهتون الان در ادامه این ویدیو یاد میدم که چطور تمرین بکنید، که چطور گوشتون رو کوک بکنید و کلی هم مراقب کوک دلمون باشیم. عزیز دلم، دوستان عزیزم، برای انجام عملیات کوک، در واقع کوک گوشتون، هیچ نیازی ندارید به اینکه حتما یه کیبورد یا یه دونه پیانو داشته باشید. فقط کافیه همین یه قسمت رو داشته باشید، همین یه قسمت، یعنی همین یه اکتاو رو داشته باشید و باهاش تمرین بکنید. حالا میدونم که توی دوردست‌ترین نقاط ایران دیگه فکر میکنم همه اسمارت فون دارن و میتونن اپلیکیشنش رو دریافت کنن، اپلیکیشن پیانو، یه اپلیکیشن پیانو ساده. دوستانی که گوشی اندروید دارن از گوگل پلی دانلود بکنن و دوستانی که آی او اس دارن از سیب اپ یا حالا اپ استور خودشون میتونن دانلود بکنن. و اینکه شروع میکنیم به تمرین خیلی ساده، دونه دونه شروع میکنیم به تمرین کردن و تمام نوت‌ها رو تمرین میکنیم. برای اینکه عملیات کوک کردن کاملا انجام بشه، یعنی تمرین کوک کردن کاملا انجام بشه، دونه دونه این کلاویه ها رو فشار میدین، قشنگ صداش رو گوش میدین. تا انتها دونه دونه اینها رو میزنید و گوش میدید. اول وقتی گوشتون پیدا کرد شروع میکنید با ا ا او آ او ای این تمرین رو انجام میدید. از دو میریم تا دو اکتاو بالاتر و همینطور از دو اکتاو بالاتر برمیگردیم به سمت پایین. دونه دونه اینا رو تمرین میکنیم. کم کم باید شروع بکنید. دوستانی که حالا مبتدی تر هستن و تازه شروع به کار کردن، دونه دونه اینا رو تمرین میکنید. یه دو سه هفته طول میکشه یکم گوشاتون عادت بکنه. البته اصلا نگران نباشید، همونطور که توی ویدیو بهتون گفتم ما به صورت مادرزادی و از ابتدا گوشهامون کوک بوده، به مرور زمان سنمون که یکم میاد بالاتر کوک گوشمون در میره و به راحتی میتونیم رگلاژ کنیم دوباره در واقع و شروع به تمرین بکنید. هر سوالی هم داشتید زیر همین پست بپرسید یا توی دایرکت از من بپرسید، حتما جوابتون رو در اسرع وقت خواهم داد. کلی مراقب خودتون باشید. عزیز دلید.